سرخط خبرها. بعد از دو دهه جنگ و ماه‌ها مذاکره، طالبان و آمریکا توافق صلح امضا کردند. همزمان رئیس جمهوری افغانستان، دبیر کل ناتو و وزیر دفاع آمریکا بیانیه مشترک منتشر کردند. آمار رسمی شیوع کرونا در ایران، 43 نفر جان باخته و نزدیک به 600 نفر مبتلا شدند. و سرازیر شدن هزاران پناهجو به سوی اروپا، خشونت در مرز ترکیه و یونان بالا گرفته. سلام به این بخش خبر از تلویزیون فارسی بی بی سی خوش آمدید. زلمه خلیلزاد نماینده آمریکا در گفتگوهای صلح افغانستان از جانب آمریکا و ملا عبدالغنی برادر معاون رهبر طالبان دقایقی پیش در دوحه قطر توافقنامه صلحی را امضا کردند که میتواند به طولانی ترین جنگ تاریخ آمریکا خاتمه دهد و به سلسله خشونت‌های 14 دهه اخیر در افغانستان نقطه پایان بگذارد. مایک پومپئو وزیر خارجه آمریکا و نمایندگان حدود 35 کشور دیگر در مراسم امضای این توافقنامه شرکت داشتند. مایک پومپئو وزیر خارجه آمریکا در کنفرانس خبری بعد از امضای توافقنامه گفت اگر طالبان به تعهداتشان پایبند نمانند، آمریکا برای خروج از این توافقنامه لحظه‌ای درنگ نخواهد کرد. امروز این فرصت رو داریم که در نتیجه کار سخت و طاقت فرسا و فداکاری سربازان ما، دیپلمات‌های ما، سیاستمداران و خود مردم افغانستان به صلحی برسیم که برای نسل‌ها در افغانستان پایدار بمونه. ما معتقد هستیم که مردم افغانستان این توانایی رو دارن و آماده هستند که سرنوشت خودشون رو به دست خودشون بگیرن. ایالات متحده خواستار این هست که هم طالبان و هم دولت جمهوری اسلامی افغانستان متحد بشن به گفتگو و مذاکره و اینکه تروریست ها هرگز دیگر از خاک افغانستان برای عملیات های خودشون استفاده نکنن. فصل رابطه بین ایالات متحده و آمریکا و طالبان با خون نوشته شده و تقدیر میکنم از همه سربازان ما که در سراسر افغانستان جنگیدن و فداکاری کردن و ما میدونیم که با چه کسی طرف بودیم و با چه کسی رو در رو هستیم و اگر طالبان به تعهدات خودش پایبند باقی نمونه، ما لحظه‌ای درنگ نخواهیم کرد در کنار گذاشتن این توافقنامه. اشرف غنی در مراسم امضای اعلامیه مشترک با آمریکا و ناتو که امروز در ارگ ریاست جمهوری در کابل با حضور مارک اسپر وزیر دفاع آمریکا برگزار شد، گفت مردم افغانستان و دولت این کشور در رسیدن به یک صلح پایدار با طالبان همسو هستند. امروز روزی است که بر گذشته خودمون فائق بیایم. این زمانی است که مردم ما میرن به سمت ثبات، پایداری، هم برای نسل کنونی و هم برای نسل‌های آینده. ما مردم و دولت افغانستان و شما شرکای بین‌المللی ما کاملا با هم توافق داریم و همسو هستیم در رابطه با نیاز به رسیدن به یک راه حل سیاسی برای خصومت‌ها با طالبان. ما این اراده سیاسی و توانایی رو داریم که به صلح برسیم به خاطر استقامت جامعه ما و به خاطر پویایی اقتصاد ما و به خاطر توانایی حکومت ما و یک دلیل و نشانه استقامت ما به عنوان یک جامعه بازگشت بیش از 1 میلیون آواره ما در 19 سال گذشته به بیش از 10 میلیون آواره افغان در 10 سال گذشته به کشور هست. آزادی بیان که هم در شبکه‌های اجتماعی ما و هم در رسانه‌های متعارف ما دیده میشه و ما به اون افتخار می‌کنیم و اطمینان حاصل خواهیم کرد که از اون محافظت خواهیم کرد.
گفتمان ملی با تأسیس لوی جرگه به عنوان یک مکانیزم گفتگو یک نشانه دیگر است. 75% جمعیت کشور ما که زیر 30 سال هستند کشور ما را یکی از جوانترین سرزمین های دنیا میکنه. زنان ما خلاق هستند، پویا هستند و قوی هستند و از جانب خودشون فکر میکنن و اقدام میکنن و نقش اساسی دارن در جامعه ما. گفتمان عمومی ما در کشور ما که همه رو در خودش شامل کرده بر اساس شهروندی، جمهوری، حقوق و وظایف متقابل تعریف شده و نماینده هویت جمعی ماست به عنوان افغان‌ها در دوران امروز. امروز جامعه ما نشون داده که توانایی لازم رو برای رفتن به سوی آینده داره و با تعامل و گفتگو با ده ها هزار جنگجوی طالبان بدون هیچ مورد انتقام جویی، خشونت یا سوء استفاده این رو ثابت کردیم. قابلیت جامعه ما برای صلح، بردباری و بخشایش نتیجه باورهای ماست و نتیجه فرهنگ اسلامی ماست. علمای ما بزرگترین پرچمداران صلح و آزادی بودند و همسو بودن علما و زنان در این گفتگو با طالبان واقعا الهام بخش بوده. اجازه بدید بریم به کابل. همین حالا در کابل عبدالله رئیس اجرایی دولت افغانستان و رقیب اشرف غنی در انتخابات جنجالی اخیر در حال صحبت است در یک کنفرانس زنده خبری بعد از امضای این توافق صلح بین طالبان و آمریکا. با هم بشنویم. مراسم شرکت نکنن. خب جا داره که از همکاری ایالات متحده امریکا خصوصا و جامعه بین المللی به صورت کل در حمایت از کوشش ها برای تامین صلح در افغانستان استقبال و قدردانی کنیم. از کوشش های آقای خلیلزاد نماینده خاص ایالات متحده امریکا که امروز در مراسم در دوحه موافقتنامه بین طالب ها و ایالات متحده را امضا کرد در حضور آقای پامپئو وزیر خارجه ایالات متحده امریکا و سایر نمایندگان و وزرای خارجه کشورهای دوست هم جای قدردانی داره. وقتی مهم و حساس و تاریخی در یک فرصت قرار داریم، استفاده از این فرصت به تمام افغان‌ها ارتباط داره، به این معنا که یک فرصت بسیار استثنایی بعد از سالهای جنگ ایجاد شده. اگر هر طرفی بخواهد سوء استفاده کنه از این فرصت، این کار به جایی نمیرسه. توقع ما از طالب ها هم امیست که به جای ای که ایر اعلان فتح و پیروزی بدانن، ایر قدمی بدانن که کمک میکنه اونا را و مردم افغانستان برای رسیدن به صلح. ما فقط هر کدام ما در هر طرفی که باشیم تنها وقت اعلان پیروزی کرده میتونیم که صلح در کشور خود تامین کرده باشیم و رنج و مصیبتی را که از اثر ادامه جنگ مردم ما متحمل میشن راه پایان برش پیدا کرده باشیم. در این حال در مورد سایر بحثایی که وجود داشته، اشتراک ما به حیث رئیس اجرایی در مراسم امروز به هیچ صورت به معنای تعدیل مواضع ما در ارتباط به اعلان تقلبی نتایج انتخابات و عدم قبولی این نتایج و بالاخره استفاده از گزینه های قانونی و هر گزینه مشروع برای جلوگیری از نهادی نشدن تقلب، این کوشش های ما ادامه پیدا خواهد کرد. فقط در روزهای گذشته و چند روزی که روزهایی که در پیش رو داریم، تمام تمرکز ما روی موفق ساختن و کمک به موفقیت پروسه صلح خواهد بود. هیئتی که شرکت میکنه هیئتی همشمول باید باشه و نمایندگی از همه مردم افغانستان بکنه و از دستاوردهای مردم افغانستان
نمایندگی کنه، از قربانی های مردم افغانستان که نتیجه زو ای دستاورت ها و ارزش ها بوده نمایندگی کنه. جا داره که از نیروهای دفاعی امنیتی ما تشکر کنیم به خاطر قهرمانیشان، به خاطر استادگی و استقامتشان که در حضور با حضور تعداد به مراتب کمتر نیروهای بین المللی امروز در دفاع از سرزمین نقش خود ادا میکنن. روز گذشته هم روزشان بود که روز یک بار دیگه برشان تبریک میگم. از همکاری جامعه بین المللی در طول مدت با مردم افغانستان، چه در بخش دفاعی امنیتی و چه در بخش کمک ها به مردم افغانستان با سازی کشور تشکر میکنیم. امروز اعلامیه مشترک که در اختیار شما است یک بار دیگه اطمینان میده که به مردم افغانستان که حمایت ها از جمهوری اسلامی افغانستان ادامه پیدا میکنه، برای کمک به رسیدن به صلح همکاری صورت میگیره، کشورهای دوست مانند ناروی و جرمنی پیشنهاد میزبانی مذاکرات بین الافغانی را کردن و وارد شدن به مرحله مذاکرات بین الافغانی همه را در یک آزمایش بزرگ قرار میده که امیدوار هستیم که همه از این آزمایش بزرگ موفق به درآییم و موفقیت معنایش موفقیت مردم افغانستان خواهد بود. به خاطر اولویت بخشیدن به تلاش هایی که در راستای صلح وجود داشت، ما از اقدامات مردمی که روی دست گرفته بودیم، از اقدامات برای چند روز تعطیل کردیم تا اگر فرصت باشه برای حل بحران انتخاباتی. صحبت های عبدالله عبدالله رئیس اجرایی دولت افغانستان رو میشنیدید در واکنش به امضای اعلامیه مشترک، امضای توافق صلح مشترک میان آمریکا و طالبان. اینجا در استودیو همکارم فؤاد مسیحا با ماست. آقای عبدالله اشاره کرد به نقش گروه های مختلف در اینکه این توافق صلح رو ازش محافظت کنن، ولی در همین واکنش خودش آقای عبدالله دوباره اشاره کرد به نتایج اعلام نتایج انتخابات و اینکه این نتایج رو قبول نداره و این خودش میتونه در افغانستان به نوعی ایجاد بحران بکنه در این روزهای بسیار حساس. فؤاد، دقیقا ناجی، وقتی که انتخابات نتیجه انتخابات اعلام شد و دوباره بحث ها و اختلاف ها بالا گرفت، یکی از نگرانی هایی که وجود داشتی بود که در آستانه امضای توافق صلح میان آمریکا و طالبان، این تنش سیاسی و بی‌ثباتی سیاسی در افغانستان ممکن است که به ضرر این تلاش ها تمام بشه. اما امروز با توجه به موازه که چهرهای سیاسی افغانستان گرفتن، من جمله آقای عبدالله که رقیب اصلی آقای اشرف غنی است و حتی گفته بود که دولت خود اعلان میکنه در برابر دولت آقای اشرف غنی، و همچنین جنرال دوستم معاون اول ریاست جمهوری که یکی از منتقدان سرسخت سیاست آقای غنی است، موازه تمام چهره ها نشان داد که گویا یک اجماع در بین از چهرهای سیاسی افغانستان در راستای رسیدن به صلح وجود داره. یعنی اگر از اختلافات سیاسی سر انتخابات بگذاریم، در مورد کلیتی که باید به صلح رسید و باید طالبان توافق کرد، گویا کسی مشکل نداره. مثلا من واکنش های زیاد دیدم آقای کرزی رئیس جمهور سابق افغانستان که او هم منتقد سیاست های آقای دولت آقای غنی است، او هم اعلامیه صادر کرد چند دقیقه پیش و گفت که یک فرصت بسیار خوب برای افغان هاست که به صلح برسن. همینطور گفتم جنرال دوستم، آقای عبدالله هم پیشتر قبل از این سخنها اعلامیه صادر کرده بود و تقریبا با لحن مشابه گفته بود که بیشتر از طالبان خواسته بود که شما حالا بین ثابت بکنین که واقعا صلح میخواین. در مجموع به نظر میرسه که در روزهای آینده چهرهای سیاسی افغانستان، چهرهایی که در برابر طالبان وجود داشتن، تلاش خواهند کرد که به یک اجماعی که وجود داره بیشتر بکنن و حتی همونطور که الان در صحبت‌های آقای عبدالله شنیدین، شاید بتونن مشکلات انتخاباتی را بگونه. متشکرم از فؤاد مسیحا اینجا در استودیو با ما. داوود قاری زاده خبرنگارمون از دوحه که از صبح امروز تمام
جزئیات این گفتگو و امضای این توافقنامه رو دنبال کرده با ماست. داود، این بسیار روز مهمی هست برای مخصوصا مردم افغانستان که با بیم و امید بسیار این لحظه رو دارن دنبال میکنن، اما به نظر میاد که روز بسیار فراموش نشدنی هست برای طالبان و به نظر میاد که امتیازات بسیار زیادی رو که میخواستن امروز از آمریکا گرفتن. چقدر اونها چه قولهای اونها دادن و چقدر فکر میکنند که طرفهای این پیمان صلح که طالبان واقعا قرار هست که به تمام اون قولهایی که دادن عمل بکنند؟ روز واقعا تاریخی بود، نه تنها برای آمریکایی ها، همچنین برای افغانستان که سرانجام امروز در واقع آغاز پروسه خیلی طولانی ولی سخت و پر از چالش هست که بالاخره افغانستان اگر همه ای تلاش ها موفق باشه سرانجام به صلح و آرامش سرتاسری دست پیدا خواهد کرد، ولی تا رسیدن به اونجا خیلی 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 کارهای زیاد باید صورت بگیره. امروز که در اینجا این موافقتنامه امضا شد، همه تقریبا خوشبین بودند که و هر دو طرف هم تاکید بر این داشتن که به این موافقتنامه پایبند میمانند و باید همه مفاد و جزئیات موافقتنامه به اون شکلی که هست باید امضا شود، اجرایی شود، از جمله ای که خروج نیروهای آمریکایی از در واقع چهار بخش بود کل این موافقتنامه، که بخش اولش عدم استفاده از خاک افغانستان علیه آمریکا و همینطور منافع آمریکا و متحدان آمریکا از طرف گروه‌های تروریستی و دیگر شبکه‌های وابسته به این گروه‌ها، و همچنین جدول که برای جدول زمانی برای خروج نیروهای آمریکایی در اینجا تعیین شده که در 4 ماه اول نیروهای آمریکایی از 12 تا 13 هزار نیرو و 8600 نفر کاهش پیدا میکنه و بعدا در مجموع در 14 ماه آینده که مدت خیلی زیاد طولانی هم نیست تمامی نیروهای آمریکایی و همینطور تمامی نیروهای ناتو و حتی برنامه‌های آموزشی و اینایشان کسایی که در اونجا مشغول آموزش هستن همه افغانستان قرار است ترک بکنند و مذاکرات بین افغان ها قرار است که 10 مارچ شروع شود و طرف ها امیدوار هستند که این مذاکرات به خوبی پیش بره و هر چه زودتر تیم مذاکره کننده افغانستان از افغانستان به وارد مذاکره با طالبان شود، ولی با توجه به اختلافات شدید سیاسی که در افغانستان است بعید است که این تیم به این زودی ها آماده مذاکره با طالبان باشم. و همینطور بخش چهارم هم آتش بس دائمی هست که گفتند که همه این چهار بخش با یکدیگر ارتباط مستقیم داره و آتش بس دائمی هم در جریان مذاکرات بین افغان ها در موردش بحث کامل صورت خواهد گرفت و اونجاست که طرف ها به این موافقت خواهند کرد که چی زمانه و چطوری باید این شرایطش برای آتش بس چی از اینا، ولی اینکه آیا واقعا دو طرف پایبند میمونن یا نه و به خصوص طالبان و چقدر به این آمریکایی ها اعتماد کرده و شرکای غربیشان. مارکس پوتسل فرستاده ویژه آلمان برای افغانستان اینجا با ما هستن. آقای پوتسل خیلی خوش آمدین به برنامه. شما چقدر حس شما چی بود از امروز از این امضای موافقتنامه؟ خب من راضی هستم از این مراسم امضا. این یک روز تاریخی برای ملت افغانستان است، چون ما دیدیم در هفته گذشته کاهش خشونت وجود آمد و این خیلی مهم است و امیدواریم که این قدم اول به سمت مذاکرات مستقیم بین افغانستان و طالبان خواهد بود. چقدر شما به طالبان اعتماد دارین که واقعا اینا بتونن پایبند باشن به این موافقتنامه‌ای که امروز با آمریکایی ها امضا کردن که یک موافقتنامه واقعا تاریخی است؟ خب این مهم نیست وقتی که اگر من اطمینان دارم به طالبان، بسیار مهم خواهد بود که حکومت افغانستان، جامعه افغانستان اطمینان اعتماد خواهد داشت به طالبان. هر دو جانبه باید چیز وابسته باشند و چیز پایبند باشند به این موافقتنامه و امیدواریم که در مذاکرات بین افغان ها و طالبان اطمینان چیز به وجود میاد. ما مثلا در سال گذشته این کنفرانس دیالوگ داشتیم اینجا در دوحه و وقتی که دیدم که افغان ها دور میز نشسته بودند من احساس خوبی داشتم و به این علت من خوشبین هستم. ولی من بعد از بلافاصله ختم مراسم امضای موافقتنامه آمریکا و طالبان با مذاکره کننده ارشد طالبان
عباس استانگزه، شیر محمد عباس استانگزه صحبت کردم، صحبت مفصل، و بلافاصله گفت که دولت افغانستان به رسمیت نمیشناسه، یک دولت دست نشانده آمریکاست. فکر نمیکنین که خود از یک نوع نشانه از شروع چالش ها از حالا از امروز باشه؟ بله شروع می شود و کار هم از امروز شروع می شود و خب در این قرارداد نوشته شده است که بعد از 10 روز شما گفتید 10 مارس این مذاکرات باید شروع کنند شروع شوند و من حکومت افغانستان در این مذاکرات یک نقش مهمی بازی خواهد کرد. چه نقشی مثلا؟ یا رئیس جمهور آقای اشرف غنی گفت که این گروه تحت ریاست حکومت افغانستان خواهد بود و مشکل هم اینجاست وقتی اگر تحت ریاست دولت افغانستان باشه طالبان اون رو قبول ندارن بدون شک و این هنوز زیاد چیز باید کار کنیم در هر دو جانبه که چیز با هم بشوند و یعنی منظورتون اینه که فشار بیارن سر طالبان که قبول کنن بله یعنی میخواین شما سر طالبان فشار بیارین طالبان تا قبول کنن که با هیئت دولت بشه هم تحت چیز هم تحت طالبان باید فشار بکنیم و هم تحت حکومت افغانستان چون آنها هم باید کار کنند کاری انجام بدهند برای تشکیل یک حیات اینکلوسیف یک حیاتی که جامعه همه شامل باشند هر گروه های افغانستان جامعه افغانستان باید آنجا چیز شرکت کنند خب ولی با توجه به بحران سیاسی که حالا افغانستان با او دوچار شده بلافاصله بعد از انتخابات ریاست جمهوری فکر میکنن که تشکیل این هیئت کار آسان است؟ آسان نیست اما ممکن است وقتی که دیدید مراسم هم یک مراسم امضایی بود در آرک در کابل برای این یا چیز گزارنامه موافقتنامه بین افغانستان و امریکا آقای اشرف غنی آنجا بود آقای استولتنبرگ منشی کل ناتو و آقای اسپر وزیر دفاع امریکا و هم آقای دکتر عبدالله هم آنجا شرکت کرد یعنی در ردیف اول نشسته بود و این مطمئن هستم که گروه های مختلف سیاسی افغانستان چیز با هم کار میکنند و به یک چیز گروه متحد برسند خیلی ممنون مارکوس پوتسل فرستاده ویژه آلمان برای افغانستان تشکر از وقت شما تشکر میکنم همونطوره که آقای پوتسل هم گفتن کار خیلی زیاده باید کرد تا دو طرف قانعشان و راضی شوند که بیان پای میز مذاکره با همدیگر رو در رو صحبت کنند ولی با توجه به اختلافات که خیلی زیاد وجود داره فعلا هم در داخل افغانستان و همینجا وقتی شما با طالبان صحبت میکنین که اصلا یک رای حل که در آینده خیلی نزدیک شما تصورش کنین شاید بعید باشه وجود داشته باشه همچون چیزی ولی کلن اونگونه که نماینده ویژه آلمان برای افغانستان هم گفت همه شرکای بین المللی افغانستان از جمله خود آمریکا هم سعی و تلاششان این است که تا این موافقتنامه به درستی انجام شود و مذاکرات هر چه زودتر 10 مارس شروع شود متشکرم از تو داوود در دوحه قطر دولت ایران تازه ترین شمار رسمی قربانیان گسترش ویروس کرونا در این کشور را 43 نفر اعلام کرد و گفت شمار رسمی مبتلایان قطعی هم 593 نفر است. این در حالی است که منابع بیمارستانی به بی بی سی فارسی گفتند شمار واقعی قربانیان و مبتلایان چند برابر آمار رسمی است. دست کم دو نماینده مجلس ایران هم آمار رسمی را بسیار کمتر از آمار واقعی توصیف کردند. گسترش ویروس کرونا در جهان هم به نگرانی ها افسوده بیش از 83,000 نفر به این ویروس مبتلا هستند و تا حالا بیش از 2,700 نفر جان دادند در آمریکا نگرانی از موارد ابتلا به این بیماری شدت گرفته است علی همدانی گزارش می‌دهد مواردی که منشأ آنها معلوم نیست مبتلایانی که به مناطق شیوع سفر نکرده بودند در کالیفرنیا در ایالت اورگان و در ایالت واشنگتن هر سه در غرب آمریکا مبتلایان مسن نبودند فرد مبتلا در ایالت واشنگتن یک دانش آموز دبیرستانی بوده در کره جنوبی مقامات بهداشتی به منشأ بیماری نزدیک شدند به نخستین بیمار در اینجا در شهر داگو گفته شده بیماری نخست در یک گروه از مذهبی‌های مسیحی در کلیسای این شهر شایع شده. افراد بیماری را
در جریان برگزاری مراسم مذهبی به یکدیگر منتقل کردند. مرد 61 ساله از پیروان همین کلیسا شاید نخستین مورد ابتلا به ویروس کرونا در کره جنوبی باشد. در شهری که حالا قرنطینه است، پیروان این گروه مسیحی اماکن مذهبیشان را تعطیل کردند. اینجا حال و هوا همان است که همیشه بوده. در پیونگانگ، پایتخت بسته ترین کشور جهان، رهبر کره شمالی گفته اگر یک مورد ابتلا به ویروس کرونا در این کشور دیده شود، او با مقامات بهداشتی به شدت برخورد خواهد کرد. ویروس کرونا به 50 کشور جهان شبیخون زده. در بریتانیا شمار مبتلایان در حال افزایش است. گفته شده آخرین موارد ابتلا نه به کشورهایی که ویروس در آنها شایع بود سفر کردند و نه در تماس با افراد مبتلا بودند. کلافه سردرگم بحران کرونا در جهان پیچیده تر شده. و علی همدانی از مقابل بیمارستان رویال فری از در لندن با ما. علی، از تازه ترین ها در بریتانیا به ما بگو. خبر تازه‌ای که آمده مرتبط با هم ایران و هم بریتانیا این هست که معصومه اصغرزاده، مدیر کل روابط عمومی شرکت هواپیمایی ایران، اعلام کرده مسافران این شرکت هواپیمایی به بریتانیا، هلند، آذربایجان و آلمان پیش از سوار شدن به هواپیما باید کارت سلامت داشته باشن. ظاهرا این کارت ها رو در همون فرودگاه بین‌المللی شهر تهران مبدا این پروازها به مسافران خواهند داد. میدونیم که بعد از اینکه دو مسافر ایرانی روز گذشته اعلام شدش که اینجا در بریتانیا در شمار مبتلایان به ویروس کرونا هستند، نگرانی ها در مورد ادامه پروازهای بین‌المللی شرکت های هواپیمایی ایران از جمله به اروپا ادامه داشته. اما خبری که امروز در بریتانیا بسیار بسیار همه رو توجه ها رو به خودش متوجه کرد این بودش که فردی در شهر ساری در جنوب لندن مبتلا به ویروس کرونا شده. از این جهت این خبر مهم هست که این فرد نه از یکی از کشورهایی که محل شیوع این ویروس بوده بازگشته و نه در تماس بوده با افرادی که از سفرهای مثلا از چین یا کره جنوبی یا ایتالیا و ایران به بریتانیا اومده بودن. حالا سوال اینجاست که این فرد چگونه به کرونا مبتلا شده. این گمانه زنی هست که شاید این احتمال وجود داره که حالا کرونا شیوه شیوعش در بریتانیا به شیوه انتقال از طریق افراد ثالث یا ناقلان خاموش هم ممکنه رسیده باشه که به هر حال مقامات دارن اینجا تحقیق میکنن. در همین آخر هفته شنبه و یک شنبه تعطیل در بریتانیا که این اتفاق چطور افتاده، به هر حال خبرش همه جا هست و به نگرانی ها دامن زده. شمار مبتلایان به ویروس کرونا اینجا در بریتانیا 20 نفر هست. تدابیری که مقامات اندیشیدن چیه؟ همطور که گفتی آخر هفته بسیار شلوغی به نظر میاد که دارن. ببین، قرار هست روز دوشنبه بوریس جانسون جلسه اضطراری کابینه رو تشکیل بده، صحبت بکنن در مورد تدابیری که میخوان بیاندیشن. احتمال تعطیلی مدارس میره حتما، اما یکی از مواردی که آموزش و پرورش اینجا داره بررسی میکنه این هستش که شمار دانش آموزان در کلاس‌ها رو کم بکنه، که از امکان ابتلای دانش آموزان کم بکنه. تا پیش از این گفته میشد که افراد مسن‌تر شاید بیشتر شکننده هستند و آسیب پذیر در مقابل این ویروس، اما همونطور که در گزارش خودم هم بودش، مثلا یک دانش آموز دبیرستانی در ایالات متحده آمریکا مبتلا شده که حالا این خطر رو هم زیاد کرده که دانش آموزان هم میتونن در مراکز آموزشی از جمله کسانی باشن که به هر حال آسیب پذیر هستن نسبت به ویروس کرونا. آگاهی رسانی مداوم و آرام، شفافیت شیوهی هست که بریتانیا انتخاب کرده. وقتی شما رسانه ها رو تماشا میکنید، گوش میکنید، روزنامه ها رو میخونید، مرتبا رسانه ها دارن در مورد شیوه های پیشگیری صحبت میکنن و مرتبا دولت و حکومت رو در این کشور دارن مورد پرسش قرار میدن تا ببینن که دقیقاً چه شیوه هایی رو قرار هستش که اتخاذ بکنن برای اینکه از مصری شدن این بیماری که حالا فقط 20 نفر رو به خودش مبتلا کرده در بریتانیا جلوگیری بکنم. یادآوری میکنم 19 نفر دیگری که تا دیروز مبتلا بودن به ویروس کرونا از بیرون از بریتانیا سفر کرده بودن و ویروس رو به خودشون آورده بودن. امروز یک نفر تازه اضافه شده به شمار مبتلایان ویروس کرونا در بریتانیا که هنوز مشخص نیست از کجا این ویروس رو به خودش آورده. متشکرم از تو علی همدانی در مقابل بیمارستان رویال فری در لندن. می‌رسیم به پایان این بخش خبر. ممنون که بیننده تلویزیون فارسی بی بی سی هستید.